مادرم، جانی دل و مشتی پرم، آفتابی بی غروب بر سرم، رهکشای و قلفی بازی هر درم، تکیه‌گاهی بی زوال در برم. مادر جان، پاکترین دامانی که انسان در آن پرورش می‌یابد این پهلوی توست. مادر جان، خوشترین جایی که از آن بوی بهشت می آید این سر نهادن به زانوی توست. مادر جان، تسکین بخشترین صدا بر دل فرزند در زندگی کلفت کشیده گفتگوی توست و نیرو بخشترین جاذبه بر وجود آدم سیله دستان پر نیروی توست. طفلی و دامان مادر خوش بهشت بوده است، چون به پای خود روان گشتیم سرگردان شدیم.